روزی زنبور و مار با هم بحثشان شد. مار می گفت آدم‌ها از ترس ظاهر ترسناک من میمیرند، نه به خاطر نیش زدنم. اما زنبور قبول نمی کرد. مار برای اثبات حرفش به چوپانی که زیر درختی خوابیده بود نزدیک شد و رو به زنبور گفت من چوپان را نیش میزنم و مخفی میشوم. تو بالای سرش سر و صدا کن و خودنمایی بکن. مار چوپان را نیش زد و زنبور شروع کرد به پرواز بالای سر چوپان. چوپان از خواب پرید و گفت ای زنبور لعنتی، و شروع به مکیدن جای نیش و تخلیه زهر کرد. مقداری دارو بر روی زخمش گذاشت و بعد از چند روز خوب شد. سپس دوباره مشغول استراحت شد که مار و زنبور نقشه دیگری کشیدند. این بار زنبور نیش زد و مار خود نمایی کرد. چوپان از خواب پرید و همین که مار را دید از ترس پا به فرار گذاشت. او به خاطر وحشت از مار دیگر زهر را تخلیه نکرد و از ضمادی هم استفاده نکرد. چند روز بعد چوپان به خاطر ترس از مار و نیش زنبور مرد. نتیجه گیری: بسیاری از بیماری ها و مشکلات این چنین هستند و آدم ها فقط به خاطر ترس از آنها نابود می شوند. از همه چیز به برداشت ما از زندگی و شرایطی که در آن هستیم برمیگردد. برای همین بهتر است دیدگاهمان را به همه چیز خوب و مثبت کنیم. مواظب تلقین‌های زندگی خودت باش رفیق.